تا حالا به این فکر کردی یه هواپیما چجوری ساخته میشه؟ چطور از یه ورق ساده تبدیل میشه به یکی از پیچیده ترین اختراعات بشر؟ پشت هر هواپیما هزاران ساعت برنامه‌ریزی، تلاش و تکنولوژی قرار گرفته. و اگه فقط یه قطعه چند میلیمتر جابجا نصب بشه یا یه اشکال ساده داشته باشه، باعث میشه هواپیما سقوط کنه. با فرادانستنی همراه باش تا توی این ویدیو کل فرآیند ساخت یک هواپیما از آغاز تا پایان رو ببینیم. ساخت یک هواپیما. کارخانه‌های سازنده هواپیما مثل ایرباس و بوئینگ شبیه شهرهایی هستن که هیچ وقت نمیخوابن. تو این شهرها هر روز هزاران مهندس، تکنسین و ربات کار میکنن تا یه شاهکار مهندسی خلق کنن. داستان ساخت یه هواپیما از یه اتاق شروع میشه. اتاقی پر از میزای شلوغ، ماکت‌ها و شبیه سازها. مهندسا اول صدها مدل رو طراحی میکنن، بعد اونها رو تو تونل باد آزمایش میکنن تا بفهمن کدوم بال، کدوم زاویه و کدوم بدنه بهترین پایداری رو داره. در این مرحله حتی 1 میلیمتر تغییر یعنی میلیون‌ها دلار هزینه بیشتر یا کمتر. برای ساخت همه چیز با یک کارخونه بسیار عظیم شروع میشه. اینجاست که ساختار اصلی و بدنه هواپیما ساخته میشه. ابتدا بخش میانی بدنه هواپیما ساخته میشه. بعد دوم و در نهایت کابین خلبان. جالبه بدونیم بدنه هواپیما از آلومینیوم معمولی ساخته نمیشه. ماده سبکتر از فولاد اما 8 برابر مقاوم‌تر. در دمای -55 درجه یخ نمیزنه و تو سرعت 900 کیلومتر در ساعت هم از هم نمیپاشه. این فلز وزن سبکی داره اما مقاومتش بسیار بالاست. هرچه هواپیما سبکتر باشه میتونه با سوخت کمتر مسافت دورتری رو پرواز کنه. وقتی هر بخش از هواپیما ساخته شد به کارخونه مونتاژ فرستاده میشه. جالب‌تر این که این قطعات حتی ممکن تو کشورهای مختلف ساخته بشن. بعد با هواپیماهای مخصوص حمل قطعات یا قطارهای مخصوص به کارخونه اصلی منتقل بشن. این قطعات هواپیما به قدری بزرگ و سنگینن که حملشون با وسایل حمل و نقل معمولی امکان پذیر نیست. وقتی تمام قطعات به مکانهای تعیین شده میرسن، فرآیند مونتاژشون یکی بعد از دیگری شروع میشه. برای این کار از ماشین‌های هیدرولیک استفاده میکنن که میتونن به راحتی قطعات با وزن چندین تن رو جابجا کنن. مهندسای با تجربه حضور دارن تا مطمئن بشن که هر قسمت به صورت کاملا دقیق و بی‌نقص در کنار هم قرار میگیره. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. توی هواپیما بیش از 50 کیلومتر کابل و سیم وجود داره. هر سیم شماره گذاری شده و طبق نقشه‌ای که ضخامتش از یک کتابخونه هم بیشتره به صورت مرحله به مرحله نصب میشه. کوچکترین اشتباه اینجا ممکنه باعث بشه در وسط پرواز چراغ‌های کابین خاموش بشن یا ارتباط خلبان با برج مراقبت قطع بشه. بعد از اتصال بخش میانی هواپیما، دوم و کابین خلبان، زمان نصب بالها میرسه. این مهمترین بخش هواپیماست چون این بالها شامل موتور، مخزن سوخت و سیستم هیدرولیک برای کنترل پروازه. بنابراین فرآیند ساخت و نصب بالها بایستی با دقت خیلی زیاد انجام بشه. تو مرحله بعدی مهمترین و حساسترین بخش هواپیما یعنی موتور قرار داره. تمام نیروی پرواز هواپیما از موتور تامین میشه. بنابراین هیچ گونه اهمالی تو کیفیت این بخش وجود نداره. بعد از ساخت موتور مستقیما روی هواپیما نصب نمیشه. پیش از اون یه آزمایش سخت گیرانه انجام میشه. موتور توی یک کابین کنترل شده ویژه به کار انداخته میشه. همه چیز بررسی میشه تا مشخص بشه در سرعت کامل چه نوع صدایی تولید میکنه. آیا دماش مناسبه؟ سطح ارتعاشاتش در چه حدیه؟ اگه حتی کوچکترین مشکلی تو این تست تشخیص داده بشه، کل موتور دور انداخته میشه. فقط موتورایی که 100% تست رو با موفقیت پشت سر بذارن روی بالهای هواپیما نصب میشن. بخش کابین خلبان و سیستم‌های دیجیتال جایی که هواپیما مغز پیدا میکنه. نمایشگرهای دیجیتال، رادار، سیستم ناوبری
کامپیوترهای کنترل همه در این مرحله نصب و تست میشن. در نهایت چرخ‌ها که به اون عربه فرود گفته میشه تو قسمت زیرین هواپیما نصب میشه. اگرچه ممکن چرخ ساده به نظر بیاد، اما عملکردش بسیار مهمه. داخل این چرخ‌ها کمک فنرها، پینای هیدرولیک و یه سیستم ترمز قدرتمند قرار گرفته. وقتی که یه هواپیما از آسمون به زمین میشینه، هزاران کیلوگرم وزن داره. وظیفه این چرخ‌ها اینه که این شوک رو تحمل کنن. بنابراین هنگام نصب این قطعه همه چیز اندازه‌گیری میشه و به طور کامل و بی‌نقص تو جای خودش قرار میگیره. بعد از اینکه تمام اجزای هواپیما، بالها و موتور به درستی نصب شد، نوبت ظاهر بیرونی هواپیما میشه. اول چندین لایه پولش به هواپیما زده میشه که این پوشش براق و صاف ایجاد کنه. بعد فرایند رنگ‌آمیزی شروع میشه. این رنگ فقط برای زیبایی نیست، نشونه هویت هواپیماست. اسم خطوط هوایی، آرم، لوگو و حتی نشان ملی با دقت زیادی نقاشی میشه. بعد از تموم شدن رنگ و طراحی بیرونی، کار مرتب سازی فضای داخلی هواپیما شروع میشه. تو این بخش هر صندلی، فضای بار و کابین بالای سر برای نگهداری کیف‌ها همگی با دقت و برنامه‌ریزی چیده میشه. بعد از اینکه همه چیز به درستی تنظیم شد، هواپیما به باند پرواز آورده میشه. موتور برای اولین بار روشن و آزمایش میشه. این هیولای مکانیکی همه تست ها رو با موفقیت پشت سر میذاره و بعد اجازه پرواز در آسمان رو کسب میکنه. اولین پروازش شروع میشه و دنیا صاحب یک پادشاه آسمان میشه. اگه به تکنولوژی علاقه داری، پیشنهاد میکنم ویدئوی مگا پروژه چین که نشون دهنده پروژه حیرت انگیز چین هست رو ببینید. اگر هم به اختراعات جدید در دنیا علاقه‌مند هستید، پیشنهاد میکنم این ویدئو رو حتما تماشا کنید. اگه این ویدئو رو دوست داشتی، همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدئوی بعدی رو از دست ندید.